سلام دوستان، به کانال یوتیوب آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه دونات آلمانی که با نام برلینر شناخته شده همراه شما هستم. این شیرینی هم در فر تهیه میشه و هم میشه اون رو سرخ کرد. در این ویدیو من این دونات رو در فر حاضر میکنم. قبل از شروع کار برای اینکه ویدیوهای بعدی من رو از دست ندید لطفاً روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید. اگر حاضر هستید دستور تهیه این شیرینی رو با هم تماشا میکنید. ابتدا خمیر مایع، آب ولرم و شکر رو با هم مخلوط میکنیم. اجازه میدیم برای 10 دقیقه تا مایع خمیر عمل کنه. تخم مرغ، شکر، مایع خمیر و روغن مایع رو با هم مخلوط میکنیم. آرد و نمک رو از علک عبور میدیم و طی چند مرحله اضافه میکنیم و خوب ورز میدیم. آرد رو کم کم اضافه میکنیم تا خمیر لطیفی به دست بیاد. خمیر رو در ظرفی که از قبل چرب کردیم قرار میدیم. روی اون رو میپوشونیم و اجازه میدیم برای 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم استراحت کنه خمیر تا مقدار اون 2 برابر بشه. پس از استراحت خمیر رو به قسمت‌های مساوی تقسیم میکنیم. با مقدار مواد گفته شده میتونیم 8 عدد دونات داشته باشیم. دونات ها رو به سینی فر منتقل میکنیم و دوباره اجازه میدیم به مدت نیم ساعت استراحت کنه. بعد از اون روی دونات ها رو به صورت دلخواه پرک بادام قرار میدیم. شیرینی ها رو در فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 20 دقیقه قرار میدیم. در همین حین برای تهیه کرم دونات ها آرد، وانیل، شکر، کره، تخم مرغ و شیر رو در ظرفی مناسب روی شعله گاز قرار میدیم. بعد از پخت دونات ها اون رو از وسط نصف میکنیم و از کرم حاضر شده برای پر کردن اونا استفاده میکنیم. در پایان دونات ها رو با مقداری پودر قند تزیین میکنیم. برلینرهای خوشمزه آماده هستند. نوش جان. امیدوارم شما هم شیرینی های خوشمزه رو تهیه کنید و از نتیجه کارتون راضی باشید. اگر این دستور مورد توجه و استفادهتون قرار گرفت خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و تجربیاتتون رو از نحوه پخت اون با من و دیگر دوستان به اشتراک بگذارید. همچنین اگر هنوز عضو این کانال نشدید لطفاً روی دکمه سابسکرایب و زنگ کنار اون کلیک کنید. ممنونم که ویدیو رو تا پایان تماشا کردید.